دوستا و قومای گل سلام. ما یک چند روز پیش یک ویدیو نشر کرده بودم در یوتیوب در نامی چرا آزره دل و گرده نداره. در زیر زو یک قوم در نامی طالب حسین کامنت کردن. اونا دو کامنت کردن. ما اول کامنت از نار میخوانم، از بعد ما جواب از نار مگم مگه سرگبای شما زبردست است، لیکن سوسایتی هزاره البته ما خالی کویته را مگم چون دیگه جایا زیاد خبر ندارم. تقریبا تمامی 99% مردم تعلق شی در طبقه مزدور کار است. یعنی پیسه آمد باز امو پیسه را تا احتیاط خرج منه. ای گبم راست است که از این تایم که مردم مهاجرت کده رفته طرفای غرب کم دوم اقتصادی مردم خوب شده، لیکن سوشل استیتس خو امو است. از او پیش که اینجی بود در روپی تومان یا در افغانی مزدوری مکت یالی رفته در یورو دلار مزدوری مونه کم دوم که از خاطر فرق در بین دلار و کلدار که بچت مونه بز او را مو اجنا مفهمی که چطور استفاده کنی برای مستقبل خوب. شما گفتین دیل و گرده نداره، ما کم ذره اختلاف منم قدشم چون ما بینی کویتا میگنم که اگر یک دکان یگو چیز نو که زده مشه بس تمامی شروع منه امزو کار ایره توغنانه که ای کامیاب مشه یا نه، یا که ای در سوچ کنه که اگر تمامی مو امی سیم کار رکنی خو تقسیم مشه و آخر در هیچ کدام هیچ چیز نمومنه. یا ما از فالتو خرجایش بگم که خرچای ریزه بچای ریزه بخشش باشه. اینا کس در رومن دکایی کدم خاطر ما باید استیستی بخانم تا که سپیش مغلط نشنه. خب فالتو خرچی بگم که بچای ریزه 1 to 5 میچلانه، یا که هوتلز چقدر فضول خرچی موشه، یا که بلی کالا چقدر فضول خرچی موشه. در نظر از ما مشکل از دیل و گرده که زیاد نادانی است. در نظری از ما در اوتر یک نفر یا اداره ضرورت داره که مردم ما را از خاوی غفلت بیدار کنه که مردم از نگاه اقتصاد خیلی پس چیز که از آخر اول است و مردم را یاد بیده که چی کار کنی. خو یا اولنه کامنت بود، باز در ادامه کسته در دیونه 3 کامنت خو لکای کدن و در آخر امیر موگم که اگر اگو کس بیتن کامیاب شونه دیلی از این مردم را بگره و از نگاه صاف برای از این مردم یک راه صحیح نشان بیدیه. ما در از یقین استم اموتر که در افغانستان خاتو و مرتکه یک جای شده روڈ جور مکد بس در هر معامله قومی خو این مردم اموتر در جذبه کار منن. خب اینا یک بسیار خوب چیز را کسته نشاندهی کردن که گفتنی کسته مسئله دیل گرده نیست، بلکه مسئله نادانی از این مردم است. اگر این مردم را صحیح آگاهی دادشنه جذبه زیر کسته ما در افغانستان میگن که زن و مرد کسته زن و مرد دیهاتی که صحیح سکول نخواندن، صحیح ایژوکیشن ندارن، صحیح تعلیم ندارن، باوجود از او کسته زن و مرد کسته یک جای که مشن کسته و سوشل میڈیا را صحیح استفاده منن، فندز کسته میرن و خودون چم پیسه خود را نظر و نیاز خود جمع منن در او سڑک کچه کسته برای علاقه خو در او جور منن. بس ای جذبه هم کسته منی آزره است. ای هم یک خاصیت است که مخصوصی آزره است که آزره رز دیگه قوم ممتاز منه. خب مقصدی ویدیو از مامی دوست مایی تر که گفت اینا گفت که مسئله از مو نادانی است که مثلا اگر اونایی که آزرگوی که در یوروپ رفتن، در استرالیا رفتن، در امریکا رفتن، اونا هم خب مزدوری همونه، مطلب در کویت هم مزدوری نه، در افغانستان هم مزدوری نه، در ایران هم مزدوری نه. اونایی که در اون ملکا رفتن اونا هم مزدوری نه. صرف میقصد که مطلب کم اقتصاد از نه بهتره، صرف از خاطر فرقی که مابین دلار است و روپیه یا مثلا کلدار است مو دیفرنس شی، مطلب مردم را کم بلیش پیسه بچت میشه و ابزرویشن از نه کسته بسیار مناسب است. خب مقصدی
امی قصد که ویدیوها جورمونم ما میر گبرمگم نه که مسئله از مو است که مو از لحاظ اقتصادی بسیار بسیار کست ضعیف است و تا مسئله اقتصادی خورمو حل نکنی از لحاظ اقتصادی مو مضبوط نشنی یک کلان حصے مشکلات خورمو کست بریش زیرو پیشرفت میتنه. امی که مطلب مور نمایندگی ملاو نموشه از خاطر امزو است که مو اقتصادی ضعیف است. امی که مثلا مو ایگنور میشه ده هر چیز مطلب مور نظرانداز میشه مور دمنه و غیره و غیره که حساب نه چای که د پاکستان چای د ایران چای د افغانستان است و جیش یم است که مو از لحاظ اقتصادی که بسیار ضعیف است و یگو کار که از روخ مردم هم نمیتونه که اونا که یگو کار کنه. بزمی مطلب همزه خاطر می ویدیوها که ما درو جورونم مقصد از ماست که امو قدر که مطلب فهم از ماست مطابق فهم از خود خو مطلب شعور منی مردم بیرم کیار گرمی گریزه پیزه سرمایه که از دیفرنسی دلار و روپی د بریش مو کی مایه امیر مطلب مناسب استفاده کن صحیح استفاده کن امیر سرمایه جور کن امی سرمایه کست کلانج کی شود امی سرمایه را حوصله کن صبر کن فضول خرچی نکن شواف نکنین یک دیگه خور پیغور ندین کلچر خور خراب نکن فضول خرچی نکن امی کمچوم پیسا را جمع کن یک سایزی کلان کی شد این سرمایه یک باید یک لیول کلان برسه از بعد شمور کست او ریترن داده میتونه. همزه خاطر گفتم رواجای فالتور نکن خرچ اضافه نکن چاک سرمایهشون بچت شونه نه بین سرمایه که کلان که شد این مطلب باید ایسه کلچر فرهنگ آدر سرمایه بچه دی سرمایه کست حفاظت سرمایه که ده یک لیولی کلان که رسید از بعد تو میتونی قد ازو کست یگو کار هم کست کنی. خب ما می گوینزی قمار کست پیش مورم ما قد از نا کست 100% کست اگریمونم 100% قد از نا اگرینم بالکل این مسئله دیل گرده کد زیاد مسئله چیز است مسئله نادانی است و امی مسئله دیل گرده هی از روتی نادانی کست مسئله دیل گرده کست مای. خب ما در ادامه حرفی از نا کست گبز نا ما چرا مثلا ما گم کست از دیل گرده نداره یا فر مثال ما چرا قدر کست درو زور میزنم برای از که مثلا کست شما چیزی خور کسته هیومن کپیتال خورا کسته صحیح کسته از او استفاده کنین و کسته سرمایه ریزه که در این نمونار کسته جمع کنین یک جای کنین کسته برای خود کسته صحیح استفاده کنین تاکه بیتنین برای بقای قوم خم بس بقای قوم شم کسته بقای خاندان شما مسته بس بقای فرد شما هم کسته منیز وسته. خب برای امزو کسته ما سنتی قرآنی را کست اختیار کنم از خاطر ازو کست چرکی یک کلان سیکشنی آدینس از مو کست قوم است که اونا مذهبی رجحان داره بزمزو خاطر کست اونا مذهبی گوار زیادتر کست قبول نه بزمزو خاطر ما برای قوما کست همیشه انزیالا مثالا میرم که د سنت قرآن یا د سنتی پروردگار کست سنت پروردگاری است که او مثال های اقوامی دیگر کست میره باز از بعد کست شمور مگه خو اینی مثالا انزی اقوام است شما ای اقوام را از مثالا از نکست شما چیز یاد میگیرین یا پروردگار کست من قرآن میشه مردم دعوت میده که بلی امنزی زمین کست بورین بگشتین و بینگرنین که مثلا از اقوام قدیم که بوده اونا چیز زندگی که در کدام اقوام کست زندگیش کست تباه شدن و چی وجوهات بوده که تباه شدن و از اونا کست عبرت بگیرین پند بگیرین و کدام اقوام کست پیش رفتن کامیاب شدن پیش رفتن از اونام کست پند و نصیحت بگیرین. بازمزو خاطر وقتی که ما مثلا مثالای دیگه اقوام را میدوم مقصد از منی است که یار مو هم کست رنگیم زنا و جوش نه ما میگم بلکه مو تو کن که یار اینی کار کد اینی چیزا کست کامیاب کد اینی چیزا کست درو قوما را هرت نه که مو غلطیار کست دوراو نکنی مقصد از ما کست دعوتی فکر است. خب ما تب تایم شمور زاینمون ما کست باز یک مثالی دو قومی دیگر که منی امریکا است ما کست برایشون میرم د منی حصے از این ویدیو باز ما شمور مگم که تو کو وقتی که یک قوم که مردمایشی کلانایشی دانشمندایشی دانشورایشی اهل فکرشی اهل قلمشی هر چیزی که شما خوشترین که مگن هر تایتل که میدین فرق نمونه عالم دین چی هر تایتل که شما خوشترین بلیش کسته فلسفر مگن هر چیز که شما مگن دانشور مگن هر چیز که مگن تایتل فرق نمونه
دیگه مثلا کست او مردمی که هوشیار است اونا برای مردم از خود یه خاص نریتیو کست جور منه، یه خاص نریتیو که جور منه. او قوم شی باوجود از که ریزه است، باوجود از که یه گوتم فول از بین رفتن، فول مهاجر شدن در پریسر دنیا مورا، اونمون نریتیو کست اونا رو دوباره کست زنده مونه. در مقابلش مو کست یک قومی دیگر کست مومن گرنی که مثلا کلانایش نتنستن یک نریتیو بیره و یک نریتیوی که دجایزی که مفکرای خودون چی بیره، اهل فکر خودون چی بیره، دیگه مردم برایز نکست سوچ کده، برایز دیگه مردم سوچ کده، دیگه مردم کست برایز راورده. وقتی که دیگه مردم برایز تو مغز خور خرچ منه، وقتی که دیگه مردم تو رانی شو میده، او کست همیشه او را بیشک قد نیتی صافم که باشه، بیشک قد خلوصی دیلم که باشه، چرا که اون مردم زندگی استور نداره، چرا که اون مردم است چیزی است که است نمفهمه، از بنیادی ترین مسائل استور نمفهمه. کست امزو خاطر او که رارم که تور نشو میده، او را کست سینی است زیادتر تو ما کست او د کجراها مور. باز امزو خاطر کست ما ذمہداری است خود خرش نمانم که ما عقل کول است، ما قدر کی درک از ماست، ما قدر کی فهم از ماست، ما مطابق زور از خود تلاش و کوشش خورمونم. باقی دیگه قوما دیگه مرزی خودون چی که مثلا کسته کدام را انتخاب کنه. خب برای ازی کسته که ما دو نریتیو بگیریم، مثلا ما دو قوم رو میگیری که مثلا هر دو قوم که منی ازی ملک ماده د عنوان مثال ما د امریکا میگیری، هر دو قوم کسته مظلوم قوم و هر دو قوم ای دعوار داره که بلیز نه کس ظلم شه. خودشم خبر استن که یک سیاپوستا هستن که وقتی آمدن د عنوان غلام کسته اونا آورده شدن نه. باز انالیک شما تو منین باوجود از او که آبادی از نه بسیار زیاد کلان است، شما در هر شهر کست میگنین، در هر جگه کست اینار میگنین، در هر جای کلان کست منی هر حکومتی عهده شما کست اینار میگنین و حکومت کست بلیز نه کست خرچم کست مونه توجه هم کست بلیز نه دادموشه، لیکن شما میگنین که یک کلان اکثریت از نه فامیلیاش کست میده هستن، بچایش کست در کالج رفتن نمیتونن، استمام زیاد منی نشام کس تختین، استمام زیاد کشته و وایلنس یک دیگه خور که میزنه دیگه کس نه نیتونه که مطلب سفید دیگه قوماده خودون چی یک دیگه خور کس زیادتر خودون چی یک دیگه کس و استمام زیاد منی جیلم کس می مردم است با خود د امریکا و ملک کس اونا منی از اکثر کس یک کلانی سیشی بله حکومتی مدد کس زرد چی مشه که زندگی خور یا خانه خور کس بیچلانن، خانواده های بی سرپرست کس بسیار زیاد است، اولادای بی سرپرست منی نه کس زیاد تر است. در مقابل یک قوم دیگر کس مومنگرنی و مثلا قوم یهودی است. خب این درسته که بنیاد از نه چند هزار سال پیش کس اونا مفکرای از نه یا علمای دین از نه کس یک نریتیو که جور کردن، نریتیو از نه کس یک سه نریتیو جور کردن. نه الان که مو خبر است که مطلب او نریتیو کس علمایش جور کردن، مطلب از طرف پروردگار نه دیگه، لیکن که جور کرده به زور د نام خدا دادن دیگه اور بریز نام مقدس جور شدن و اون نریتیو تا امروز کس باوجود کمبودی آبادی از نه هر جایی که مورن اونا کس تمامیر کس ترس میده، در جایی که مورد یورپ موره یوروپیانز ترس میخوره، د امریکا ما امریکایز نه ترس میخوره، د میدل ایست رفته میدل ایست نه ترس، د سنترال ایشیا موره سنترال ایشیانز نه ترس میخوره، د ساوت ایشیا موره ساوت ایشیانز کس نه ترس میخوره، هر جایی که موره مردم کس از نه یک تایپی ترس میخورن. خو نریتیو چیزه، اون نریتیو ترسته که اونا میگه مو کس قومی برگزیده است، خدا کس مور یک برگزیده قوم جور کرده و خدا کس مو قوم را این نریتیو از ناتر جوشته که مو برگزیده قومی خدا کست مو اولادای خدا است، خدا مور برگزیده کده، خدا مور بریزی جور کده که مو امامی دیگه مردماشنی، خدا تو جور کده که مو رولری دیگه مردما جوشنی، حاکمای دیگه مردما جوشنی و امزو خاطر کست اونا مگه هو چیزایی که برای حکمرانی ضرورت داره اونا کست اونا حق او حقی نیچرال از موست مو از سری دیگه که مو بهتر کست ما بین زو میتنی. وقتی که تو یک نریتیو قوم خور میدی و زو طرفش توجه میده نه، اونا مگه علم یکی از صفاتی پروردگار است که چرا مو برگزیده است، علوم برای از مو کسته آماده دیگه مزو خاطر اونا منی ساینس و منی فلسفه و منی هر شعبه علم کسته اونا نه صرف فامیلیاش کسته تلاشنن اولاداش تلاشنن چیزا مزو خاطر اونا کوشش نکی منی علم از سر دیگه مردم کس زور باشه دیگه حسی طاقت کسته شما خبر استین که او کسته ثروت است، مزو خاطر اینا هم ثروت کسته اصل برای از مو اشتشتم مو دیگه مردم کسته اونا از انسان از خودون خور
انسان خیال نه دیگه انسان کس از خود کمتر میگه دیگه انسان باید برای مو سورسی دولت باشه سورسی از این باشه که مونا برای مو کمایی کده مور کس بیده خوی تو یک پرسپکتیو است یک نقطه نگاه است یک نراتیو است که برای ناجور کده بزمزو خاطر اونا دیگه مردم را یا که دینوانی کستمر تو اونه یا که دینوانی مزدور تو اونه یا که دینوانی کار تو اونه یا که کوشش از مغز استفاده کنه اگر دانشور بود از مغز استفاده کنه اگر ساینسدان بود از مغز استفاده کنه اگر مزدور بود از جسم شکست استفاده کنه اگر فوجی بود کس از جنگجویی از کس استفاده کنه برای مقصد خو مطلب هر کس مطابق چیزیش کوسته اونام گه تو باید اینا استفاده کنه دیگه زیبان مگه مو قوم رو خدا منیجرز کس جور کرده دیگه مردم کس برای مو کس مزدوری جور کنه خو این نراتیو است که اونا مطلب برای خودون جور کردن بار بار رو سبق یاد دادمشن بزمزو خاطر اولتایز نام مطابق مزو کس مور یک نراتیو کس برای جور و دیگه کس اونام مگه منی دنیای چیزه کسته منی دنیای سیاست منی چیزه کسته او آدمایی که صلاحیت دارن مثلا کسته منی دنیای سیاست ما کامیاب میشن گوجای میرسه اونا رو کسته مو باید منیج کنی امزو خاطر اونا نگاه های از امزو خاطر است بزمزو خاطر اون مردمایی که منی دنیای سیاست هم کامیاب است چای که در لیول باشه چای که او یک ریزه میر یک شهر باشه چای که مثلا یگو کانگرسمن باشه سنیتر باشه یا مثلا صدر گومل جوشنن اونا کسته کوشش نکی اونا رو د جیب خوب بیره اونا کسته نگاه کنه اونا کنترل کنه اونا کوشش کنه که اونا برای مفاد شکسته کار نه و برای ازو کسته پورا علم جور کردن نه وقتی که تو برای مگر موینی ذمہداری از موستینی مقصد از مستبزو گرد برد ازو هزارها چیز زمان دیگه ما مطلب این ویدیو لنگتی میشه که اگر ما شمور بگم که اونا هر تولز که بگین شما من سیاست امریکا اگر تو کنین استفاده از پیسه کسته گرفته از میدیا کسته گرفته از خاتونو کسته گرفته دیگه خلاصه هر چیزی که از صحت کسته گرفته هر چیزی که مثلا نگو چیز طور کمزوری یک انسان است که اور میتونه دمنی د کنترل دا بیره مطلب ور کسته استفاده نه ما یک سازشی تیوری نمیده ما خالیش مور میگم که کلانا یک قوم یک چیز را جور کردن و درباره از مفکراش مسلسل بریم زو فکر کردن کار کردن اور علمی حیثیت دادن اور میچور کردن بس مردماش خامخا دیگه بس یک دیخ یاد میده بس مردماش که یک چیز که یقین داشت باور داشت بس بریم زو کسته کار نه بس منیم زو چیز کسته تو پیش موری پیشرفت منی و دیگه چیز کسته اینا میدیا را داره بس تو منی که نا کسته منی میدان میدیا هم کسته من هر چیز کسته منیش منه خو اینا مو د مقابل امزو خاطر شمو منگرین اینا کسته تمام زیاد ساینسدان اونا پیدا مونن از تمام کسته زیاد سیاست یا که سیاستدان دارن یا که سیاستداران کنترلن از تمام زیاد ثروتمند آدم کسته مونا در تمام زیاد کمپانیار کسته مالکیت شسته اگر خودون جی کمپانیار جور نه تنست کمپانیار کسته پیسه جمع کده میخرن کسته کنترل شر کسته ضرور درگیر خمیر لازمی نیست که هر چیز تو ایجاد کنی ایجاد که تو نکدی و آدمایی که موجود است تو نار باید برای تو ویری که برای تو کار کنه دیگه و آدمی که تو ساینسدان نیست ساینسدان باید برای تو کار کنه دکتر است برای دکتر باید کار کنه انجینیر برای تو کار کنه اگر توی تر سوچ داشتی که یار تو منیجر هستی اون مردمای دیگه باید برای تو کار کنه و این چیز را پروردگار هی تو رو داده بس خامخا تو کسته بزوره و یه اختیار خود مقابل از نکسته مردمای سیاپوست بد قسمتی ترسته که اونا خودون خود یک مردم حساب نتنستن نه یک کلان ضعفی از این مردمای ترسته که اونا قوم کسته جور نشدن خود خبر است این یک دنیش کست از یک ملک ماده یک کلان حسیش از تاریخش بالکل گم شده از بین کست رفتن دیگه خامخا یک قومی که تاریخش از بین مورن و تیت پرگن مختلف اقوامن مختلف مذاهب هستن مختلف چیز هستن دیگه او کم یک جای شدوش کسته کم سخت است حکومت هم کسته کم بلیزنا واقعا کم بعض اوقات حالات سینی است نسل پرستی شکارش کسته است این چیزا اونزو خاطر اهل فکر از نام کسته بریز نگ نریتیو جور نتنسته لیکن بازو چیکارشته که دیگه قوم بریز نه سوچ کردن بازو چیزی کسته مام زیاد بریز نه کسته سوچ کرده او کسته هالیوود است یعنی فیلم است فیلم کسته اینا زیاتر نریتیو د دراما اینمی چیزا کسته ما درباره آزرم کسته اینمی چیزا ما درو ترس مخرم تو خنال ما نشانیاش که میگم شما می نشانیار منی آزرم کسته پیدا میتنن بزمزو خاطر اونو چیز کسته مرا ترسو لرز کسته میدنه اینا منی فیلم منی چیزا کسته نار چیز نشون میده اینا کسته د نام اسپورتسمن کسته نشون میده اینا درباره چیز نشون میده اینا درباره میوزیشن کسته نشون میده یک دن مایکل جکسن کسته کی چیزا کده بزینال تمامیش کوست کوشش نکیار مو आवाज بخانی کسته مو کسته چیزا جورشنی کسته یک دن پاپ ستار کسته مو جورشنی وزیریز کسته میلیونا خرچ چیزا کنی یا که مثلا مو منی فیلم کسته بوری مو منی فیلم بوری یا ایرو جورشنی یا ایروین کسته ما جورشنی ما مطلب تر بچارش کنه که مثلا فول
لولی ول چیزا که کار نونام گفت یار مو که باید هالیوود برم ما که باید اینج که بشنم کار کنم میگم یار بریم زوم خود تو یک ریزه مناسبات یک چیز خود کار داره تا نی که مثلا تو خالی بگی یک آرزو کنی بز تو میگی یار ما که اونجی مورم که میرسم نه بزم زو خاطر تو بچا که د جایزی که بچای که کم مطلب جسمانی طور پر خوب هستن مثلا خوب از دیگه که مثلا زیادتر دبل میتونن زیادتر زور هستن جسمانی طور پر خوب نیست مطلب برای اسپورتس که جوش دارن بزم زو خاطر یک بلوک بچاش یک بلوک دختروش ولی جسم بسیار زیاد توجه میده ولی جسم زیاد که توجه میده که جسم از مو که اترکتیو جوش نه یا چیز جوش نه بزم زو خاطر که زیادتر ولی مغز که نمایز بد قسمتی دیگه اونا گستم که موزری جسم خو گوجای که بیرس یا مدل جوش نه یا اسپورتسمن جوش نه کی مطلب خود خبر منی اسپورتس دیگه خو نمیتر کی مثلا که چند 10 میلیون آدم که تمامیش که کامیاب شنه خو از منی زو که 4 5 دنه یا 10 دنه 20 دنه 50 دنه 100 دنه که جوش نه خالص 100 دنه خبره قومی که چند 10 میلیون است از منی زو 100 دنه که جوش نم خود گوجه خطوخ نمیرسه نه بازم زو خاطر کسی یا که منی میوزیکم خود خبره که منی هر قوم که تو کنی ده یک وقت مطلب یگو دادنه 20 دنه 15 دنه خوب خواننده باشه که مثلا کامیاب شنه که مثلا میوزیک ازو کامرشال جوړ شنه که مزه ازو کافی که است آمدنی جوړ کنه یا مترکس منی فیلم استار کس منی فیلم هم خود خبر استن که یک چند صد نفر کامیاب شنه دی او تر خونم شه که مثلا که منم گمان خودم شما خبر منی فیلم جوړ کردن مطلب اکترا شاید برو بدر کردن لیکن شما زیادتر کلان اکترا شاید دبلین ناخو انگشت ناخون خسته حساب کرده مطلب بهتنه پرسان کردی خوب از این چیزا که قسمت قوم رو چنج نمیتونه یک چندن اسپورتسمن قسمت قوم چنج نمیتونه یک چندن میوزیشن قسمت قوم چنج نمیتونه یک چندن فیلم استار قسمت قوم بدلی نمیتونه بعد قسمتی اینمی چیز که تو همه ترند که منی حاضر ما ماده یا نماده نال شما تو کن یک کلان حسی بچا که یار مو که اسپورتسمن من اسپورتس بسیار خوبه تو برای هیلت خو میگیری برای چیزی میگیری که بسیار که برای خوب باید که انکارج کنی باید که مطلب طرف نشه و طرفی بد چیزا که باید فیزیکال اکتیویتی حصے کلچر حصے فرهنگ باشه لیکن اور تو نمیتونی د عنوان یک کرییر که برای بچا که بگیری یا در توریزم بگیاری قوم که خالی برای اسپورتس که مشهور هم ترکی منی حاضر که یا مثلا تو بگیرت ما هم حاضر که میوزیشنز که جورشن خو این مطلب غلط تصور است تو شوقیه مثلا باید برای زو که کنی برای چیزا کنی یا می تر متا منی فیلم اندستری تمامی که ایرو جوش نه خال تمام ای ماده دیگالی ما امروز که درو تو مقدم منی چین که درو مگا کی نو دراما کی ما خبرنی ما ده ادم نمند مطلب سه چیزی شما خودون چم سرچ کنن خدا خبر 90% یا 95% یا 80% ما تر ده نمند غالبا 90% زیادتر است که مطلب تو نو خدا چی تایپ دراما درو مگفت تمامش که زیری ای آی که درو جوړ مشه نه هیری که درو بلیشی جوړ مشه خو امی شما میوزیک روش کردن نه حال حاضرگی کی مثلا نمی یک پیشنه سال که ماده زیادتر کلانترین حصے میوزیکی که حاضر گو جوش ده زیری ای آی که است جوشته میال تو بر یوتیوب ریکست از ای آی میوزیک که حاضر که است پور است دیگال منی دنیا اسپورتزن تازه نیوز است که درو روبوتس که است انسان مطلب مو ریکارد کی تو ډبل نیم ریکارد شر که است میده کده دیگه من مثلا زی دوری که موسته او چیزی که تو چیزا مبرای نال ما مثالی دو قوم دادم او یک نریتیو است او کدام نریتیو را تو یک قوم را میدی اگر تو یک قوم را مثل انت که ناس یاها را دیگه برایش سوچ کردن فکر کردن اونا را گفته یار بله شما در صورت غلام آورده شما کسته د زوری غلامی هی کسته این ملک بله شانال شما کسته جوش ده بزمزو خاطر شما کسته حق شما است که شما باید او حق خور کسته بگیره بزمزو خاطر او این قوم بد جایزی که اونا کس بیش نسوچ کرده دیگه قوم آرام ترکیبانه گفتن که مثلا یهودیار درو مگیار که شما دیگه مردمار مینیج کن دیگه مردمار کس استفاده کن بس زو خاطر دیگه کمپانیار بون بخرن دیگه اون کمپانیار کس مور میخرن یا جورن یا کس میخرن خود تو خونه انال مطلب برای د جایزی که بگیار شما کس منی دنیای سیاست منی دنیای اقتصاد منی دنیای علم منی دنیای میدیا که است شما که است پیش برین و چیزا کنین اونار که است دیگه چیزا که است بریز نا که است اخته کد بس همزو خاطر روش منی زیادتر بچا از نا که است منی نا بدمعشی که است زیاد است نه همزو خاطر همو کوم وایلنس چه بس بچا یا طرف بدمعشی است بس بریزو که مثلا ناامید میشن طرف نشه که است زیادتر که است بچا مورا دیگه نشه و وایلنس دیگه نه مطلب تو جان همیشه لوجمنی باډي آخ که است کټ کټ مسله نشوم دی کټ کټ ټیټو دی بس نشه
کو بس بور مردمار جنگ کو بس د جیل بور خلاصه کسته بس تو خود بگیمات کتب کټای چیزا است ما بلیزی علاقه رول نموی بلی لازی علاقه ما رول نم بلیزی علاقه کسته ما رول نم حالانکه رول است نیه تو کسته درو یک کمی ترمیده که مثلا تو خودم کرپشن دیگه هم کرپشن دیگه یک مستقبل نداشته باشی زندگی است کسته من جیلی کسته تیرشنه تو خمی ترند کسته ما بین آزرم کسته ما ایران نال مستن منی آزرم کسته شما تو منین امیم روز دیروز تا امروز که ما ته منی سوشل میډیا درو تو غمنم از منی کابل کسته از منی غرب از منی دشت برچی بچار درو کسته منی سوشل میډیا درو گفتم شای کی گفتگو است که حکومت طالبان کسته د منی علاقه برچی منی علاقه آزر کسته گولیای تبلت کی کسته اونام گه که یک نشاور گولی است بسیار د ارزان قیمت کسته میر منی علاقه آزرگو کسته پهلاونه و آزرگو کسته درو منیزی اختم شه نه صرف منی علاقه آزره کسته اخته کده منی علاقه تاجیکام کسته درو چیزا میر مطلب اینی نوجوانای آزره کسته درو از میدان تعلیم و از میدان کار از میدان چیزا کسته دور اونار کسته درو منی نشه کسته اختمونه و نشه کسته اوتر کی مثلا گولیای فول اورم ارزان فول مگه ارزان اویلیبل کده ایزیلی اویلیبل ارزان کده د کلان پیوانه پهلاونه بز مردمار خود خبر کی چانسی کار نمیده چانسی سیاست نمیده چانسی خاندونی است چانسی بیرو رفتونی است غربت زیاده بچا ناامیده گولیای تبلتی ارزان قیمت دی نشاور منی بچا کسه درو میره توخ کی درو مستقبلی آزره کی نوجواناش است منیش کسه برباد نه یگو دیوم کسه فحاشی ر کسه درو منی دخترو کسه درو میره درو کوشش نکی از منی آزره از لحاظ نفسیاتی تارچر کدو نه کی یا قوم ر کسه تو بار بار یگو دختر شر کسه د گیر میری از قصد نوجوان دخترو ر کسه تریپ منا بزود ویدیو از نار کسه ریلیز منا تاکي آزرگو کسه ذهنی تارچر شونه تاکي قدر منی آزره بندخت کیاره آزره کسه مو یک چیزا که تو داره نه که مثلا تو میگی ما فامیلی خور حفاظت کنم عزت خور ما حفاظت کنم یا چیزش حفاظت کنم که ور نامی غیرت شما میدین دیگه مطلب بنال ما کستم میگم مو حس حفاظت که تو داره که از چیزا کنی مثلا خاطر خو نسبی آبادی از راسته دیگه امور کست اون میخوای کست از منی ازره مو حس رکست ختم کنی یک زمان تو قبول کنی بگار خیر که دختر روز مخرب شد خیر که نوجوان از مو کست طرفی بدراروی رفت تا که بیتن خاتونو شمور کست اکسپلویت کنه برای هر چیز کست دار جای مطلب دختری ازره کست هی چهره دختری ازره کست میس یوز کنه دیگه خلاصه کست دینوانی چیپ لیبری برای لذتی دیگه کست چیز کنی این می چیز کست شما فکس شما منی کویتا وش من شما وش کنه منی کویتا ازره دیگه چیز چانس میده اسپورتس کست چانس میده نشاور چیزار کست منی ازره فول ارزان کده شراب باشه یا مثلا گولیای نشاور باشه برای نوجوانا ارزان کده دروازه تعلیم رو کست برای شما کست بند کده شمورر جای شور خوردو کست نمیله یگو کاربرار کست برایشم زندگی تلخن کوشش نکی کاربراشم برایشم ریزه پیزه کاربرار برایشم دی گای دنام شناخت کارت بر مردمار تنگ منه گای کست دنامی حفاظت کست مردمار تنگ منه خلاصه کست تو اسکولای ایرانی بند کد اسکولای افغانی کست بند کد خلاصه کست هر کارمونه دروازه تعلیم دروازه کاروبار دروازه سیاست دروازه زی چیزار کست بری حاضر بند کنه لیکن الټرنیټیو شي مثلا کست خو بیا مورمنه ډراما بیا منه فیلم کست بیا منه میوزیک بیا منه اسپورتس باز دخترور کست بوبرا کست منی علاقه چاونی یا مثلا کست برای کتاف سرا کست پس پشت از نابگی استاده شو که مثلا کست مو حکومت یا مطلب کتاف سرا مو پس پشت است کستور کار گرفتن دن بدمعشی نمیتونه دخترو کست نوجوان خاص بر دختروی مهاجری که شناختی کارت ندارن یا چیز ندارن د ایزیلی که مطلب تارگت میشن فامیلی صحیح ندارن صحیح سپورت پس پشت ندارن میتونه تارگت شن نوجوانار طرف نشه طرف چیزا دخترور کست طرفی نوزو علا کارا کست بوبرا طرفی فیشن و طلا و شو آف و آیفون و گاڑی و شو آفر کس کی کم گاڑی زربلق دشت دیگه دخترو ازل گورده دخترو ازل گورده باز دیگه یعنی گاڑی کی یعنی قص قیمت چه دیگه مامنه اینزی گاڑی کی شش تم روی ریزه چکر یک گنټه والا کې برد بزو دختر دیگه د مغاش فول 180 کست ترن میشه دیگه بس ختم شد خریدی دیگه مثلا کم جلبلق تلار شر نشو دادی یا کم خوب دینر شر دادی یا مثلا کست کم خوب جگه جلبلق که بس بردی بزو دختروی ریزی نادان کست بلیز نا کست دنزی چیزا کست بازی مخوره دیگه مثلا امزو خاطر ما مگم گبار که ما مزنو مقصد چی من شما تمام زنار خبرستین مقصدی تمام زی گباسته که تو اهل فکر از مو اصل بلی اهل فکر از موست که برای آزره چیز نراتیو جور منه
آیا مو فکر کردوی خو رنت بدی، مو فکر کردوی کرایه بدی، بیلی که گو کسی دیگه بشنه بریز مو سوچ کنه، فکر کنه، راه نشو بده، مور نریتیو بریز مو جور کنه، او د نام مذهب باشه یا د نام قومیت باشه، هر نام که تو دوباره کست بیدی. مثلا کست حال شما هم خاطر خوش کردن ما یک بلوک گبار کست که معمیدوم خوش منن که مردم کست مبره سیاست فلانی ملک، سیاست فلانی ملک، سیاست فلانی ملک کست نه، اور کست د دینداری کست میده. خود تو طرفداری فلانی ملک است، تو دینداری، اگر تو طرفداری فلانی ملک نیستی تو دیندار نیستی. الان که ما شما میگم که مثلا قرآن خود پیش شماست دیگه، مثلا تو کست چیز مونی دیگه. نه خب بل ما ویدیو لینک تشت ما یک مثال دیگه هم کست برش میدم، بازی بخشش باشه این ویدیو کست برش بنشینه تا کست تاریخ از مردم کست برش مثال میدم تا که مثلا مردم مر الزام نزنه که یار مثلا کست تو غلط گبار کست منیز مو پیلانی دینوانی مثال کست ما شمور کست د دوری چنگیز خان بودم، د دوری مغولا بودم که تعلق از قد مغولا است. خب د دوری مغولا کست نریتیوی چرا مغولای که یک ریزه قوم بود کست و مات چین وری ملک کست گرفت، هند وری ملک گرفت، ایران وری ملک گرفت، عربار پریش تای پایخ کست کد، روس کست تمام تای پایخ کد، ترکار تمام تای پایخ کد، رفت دمنی مشرقی یورپ تای پایخ کد. کدام ملک بود که دست پیش از نکست، هر جایی که اونا رفت اون کست کامیاب بودن. خو اون نریتیو کست اونا منیز نه چیز بودن، نریتیو از نکست اونا ای بودن، مطلب دینداری مغولار کست ما درو بریش مگو دینداری مغولای ای بود که مطلب اونا هم گفت او خدایی که مثلا کست میگفت انسان نماینده خدا د بلی زمین کست او خان است. خان کست میگفت کست یار تو چیز است، خان میگفت ما کست نماینده خدا بلی زمین است و مردم شم کست باور. پس خان کست چیز داشت، خان کست میگفت یار ما کست از مردم خو کست حفاظت منم نه اینال بزمزو خاطر او میگفت مو چیزا کست خان میگفت کست باید مسجد خدا یا خانه خدا کست می کائنات است، می یونیورس است. امی آسمان که تو طرف شتوغمنی اینی آسمان می کست گنبز امام باریت است، اینی گنبز مسجد است، اینی می کست گنبز مطلب عبادتگاه است و است. اینی اصل خانه خدا کست اینی است. و اگر تو یک انسانی ترس خورده است تو کست دمانی غار موری و چد است تو کست نقدر ریزه میشه، خانه خدا است تو نقدر ریزه میشه. مثلا اگر تو کست خود من یک مسجد بردی، من یک منبره جور کردی، گنبد جور کردی و سری غار کرده کم کلام ترسته، بس مثلا کست خدا است تو نو قدر طاقت ورسه. لیکن اگر تو گفتی خدا از ما کست پوره زمین کست پوره کائناتی کست از خانه خدا است، بس تو کست اون مقدر کست کلان خدا، کلان طاقتور خدا، تصور خدا است برای است کست جور میشه. و نماینده خدا که نماینده خدا او خان است که مثلا کست اون ما دیگه خان کست بلی زمین قبول ندارم ما کست، بس او کست ما حفاظت مردم خور کست جورن، ما کست مستقبل مردم کست جورن، اور کست نماینده خدا جورن. بس لیکن بدقسمتی بعد از مغولا کست نماینده خدا کست کی جور میشه، نماینده خدا کست مو پیش مامار میری، مو یک مولا میری آل تو طرف کنه او چیکار کده خانی خدا رو برده ریزه کده میره دنوانه کی مامباره میره مره دنوانه کی مسجد میره بریزه ریزه گنبز کست میره مگه اینی کست خانی خدا او خانی خدا است اینی قدر ریزه خدا است اینی قدر کست ریزه بریزه جور میشه. خو مگه نماینده خدا کست بریزه زمین کست او مولا مگه ما نماینده خدا تو طرف از مولا کست تو همونی مگه یار ای خو مطلب نه خود چی نه نان خورده میتنه ای کست اگر مور تنخانه ای کست گوشنه مونه ای کست روزگار از ای کست دمزی خانه خدا کست وابسته است. این مطلب روزگار دادنی مویری است، حفاظت کردنی مو است. این مور حفاظت از مور میتنه، این مور روزگار کست داده میتنه، مور مستقبل از مور نشود داده میتنه. این خاصه خالی مور ترس میده، خوف میده که خدا اگر اینت گوش نکنه خداش مور انتر میزنه، اگر انت نکنه خداش مور انتر میزنه، انتر نکنه خداش مور انتر میزنه. یک دن خدایی که مطلب خالی ټپ کدو جزا دادو سزا دادو کست شمور خوش منه خامخا دیگه مطلب تو کست چیزی کست ریزه میشه دیگه. نه مثلا ما مثال کست چر دادم چر که خدا بیامرز بابی از ما کست دیگه او چیزا کست مو که ریزه بودی او کست مور میگفت که همیشه منی انسان کست استمام بزدلترین جای انسان کست کجا است. بس میگفت استمام خود جواب میداد، میگفت استمام بزدلترین جای انسان کست چیمشی است.
باز میگو دستمان دلیرترین جای انسان که است چیز است او که است دیست چیست او که است پایش است. مثلا میگو اگر تو قچیم خود دنیا که است تو کنیم یاری که است بسیار کلانه ترس ما نمیتونم هر کار که تو کنیم گی بسیار کلانه یز واسه ما برو در طرف بیزنس تو کنیم یار او قدر سرمایه ندارم این کس خطرات داره اگر گو جای بخای بوریم گنینی خطرات داره این خطرات نه تب چیم قد چیم خو عقل تو اگر د چیم تو بود د چیم خو تو کنی تو میگی ما نمیتونم چیم چر که است بزدیل امزو خاطر بابی میگه برای زی کی چیم کی بزدیل است برای زو که است تو باید چر که ولاتای تم چیم داره دیگه عقل از نکسته د چیم شسته برامزو خاطر میگه تو باید خانه که جوړ کنی خانه تو باید کټه باشه امزو خاطر شما گر د کندی بارین از رگو که اولیای که جور منو نکسته د صورت قلعه که است خانه که جور خانه کلان که است است که یک رسم است که از دور مغول ما د نکست رسیده یک نراتیو که دزنا از دور که است رسیده نسل در نسل که است رسیده که اونام باید که است خانه تو کټه باشه چرکی اولاتای تو گرو تر نکدی اولاتای تو که است اونا مخش که است ریزم سوچ ریزم فکر ریزم دل که است ریزم دسترخوان تو باید که است کټه باشه جک تو باید کلان باشه میوه که تو میری باید کلان مقدار بیری خوراک تو باید کلان مقدار که است بیری برای چیز که است برای که چیم بزدلترین جای انسان است امور باید که است تو بزدلترین جای خود که است تو باید دلیر کنی باز از اون گفت که اگر تو چیم تو بعض وقت تو اون چیم تو ترس مخرنا باز لیکن اگر تو کار کدور که تو شروع نی دیست که شور خوردو شروع تو اون کی کار ختم میشه اگر راه دور است که پای تو راه رفتو شروع نه تو د زو منزل که است میرسی مطلب کدو قد عملا که کار تو شروع منیو هر چقدر که سخت کار باشه که است دشی میرسه باز اونو که است اصل یک مقصدی گبز نا که است ما بین زی بود نه بازم خاطر ما مثال خانم که مادم خانم که است اونا راضی نمیشد که مثلا که است قبر شی مقبره جوړ شونه یا مثلا برای سکون که است عبادتگاه جوړ کنه چرکی اونام گودی یونیورسیتی که است کائنات مرچ کس که تو بال موری بلند موری خانه خدای تو مقص کټه مشه خدای تو مقدر پیش است تو کلانتر و طاقت ورتر که است برای تو مشه خب ما هر حال تایم شمار که است نمیگرم میالم آلردی 5 منیت شد مثلا ما خالی میخوایم بگم که هر قومی که نراتیوز خودون چی لکای نه خودون چی فکر نه خودون چی سوچ منه قوم که است تای پای نمیشه هر چی قصد که مظلوم باشه لیکن اگر یک قوم را تو نراتیو برای جوړ کړي یار تو مظلومی تو ټپ خورده اور د دماغ زو گر تو شندی او که است او قوم هیچ وقت از منی مظلومیت بروگ در نمیشه امزو خاطر باید که است وقت که ما واضح دل گرده ندارم مثلا است که ما باید نراتیو جوړ کنیم که قوم باید دل گرده باید داشته باشه دلیر باید قوم دلیر شوند باید بفهمه که یار ما منی دنیای سیاست چطور بایم ایتنش نکیار تو کار کی بوگ یار بانه کن کی تنه مو خاطر سیاست نمیتنه خو کاروبار میگه اینی تر مثال تر مو مسائل دم خاطر مو کاروبار نمیتنه اگر من دنیا علم با میگه اینی تر مور نمیله حکومت نمیله ام خاطر مو من میدان علم نمیتنه اگر تو بگه من میدان میډیا میگه یار اینی تر نمونه فلانی تر حکومتان تر مو چانس نداره مو ته زندگی بس مو نمیتنه هر کار که تو بگی مردما بریست تو یک لیست بانه کست میره که مو نمیتن و زمزو خاطر کست یه اصل یک نراتیو که دمنی حاضر زدشت که یار تو کاروبار نمیتنی تو کست صاحب علم تو نمیتنی تو منی دنیای سیاست ماده نمیتنی تو کست مابین دنیای میډیا ماده نمیتنی تو د میدان علم ماده نمیتنی از خاطر از که حکومت اولی تو ظلمونه تمامی ولی تو ظلمونه تمامی کست رایت رو کدا اینی قسم مسائل داره قوم تو کست قطوسات نمیده انتر خاطر تو کست نمیتنی خب بخشش باشه دوستا اگر شما گو لازمی است شما تمامی شم قد از ما اگری خط کنین اونایی که شما دیسگری نین کامنت خسته لکای کن اونایی که اگری منین هم کامنت لکای کن اون کس نمارین انکاریج منا ما امید نم کی کامنت شما کس بینگن دوستا روستم گوش منین روستم خوش شاوتم گوش منین شاوشم خوش جان تشکر